در بحران‌های مثل جنگ، سیل و زلزله دسترسی به آب و غذای سالم یکی از اصلی‌ترین دغدغه‌ها برای بقا هست، جوری که سازمان بهداشت جهانی WHO و از مفاهیم مثل امنیت غذایی در این مواقع استفاده می‌کنه. ایران هم توی 50 سال گذشته هم شاهد جنگ بوده، هم شاهد سیل و زلزله. به خاطر همین نیاز هست ما یک سری مفاهیم کلی در رابطه با امنیت غذایی و اینکه چه غذاهایی میتونه توی این شرایط بحران به ما کمک کنه داشته باشیم. امیدواریم کشور همیشه در صلح و صفا باشه و هیچ اتفاق ناگواری نیفته، ولی خب اینجا ایران و خاورمیانه است و این اتفاقات هم دور از دسترس نیست. این نکته کلی رو داشته باشید که مدیریت کلی در بحران به عهده دولت‌ها است و از دست من و شما خارجه و حالا از ارگان‌های مختلفی مثل هلال احمر، بهزیستی و حالا نهادهای مثل آتش نشانی یا خود کمیته‌های بحرانی که دولت تشکیل میده باید این مدیریت انجام بشه. اون چیزی که ما تو این ویدیو میگیم در حد کنترل مدیریت در حد 2-3 روز اول هست که بتونیم امکان بقای خودمون رو افزایش بدیم، به خصوص برای افرادی که در معرض خطر بیشتری هستن مثل نوزادان، مادران شیرده، سالمندان و کودکان. قبل از اینکه ادامه بدیم لازم هست یکی دو تا مفهوم رو با هم بررسی کنیم. به طور کلی بلایا و بحران به پدیده‌های ناگهانی گفته میشه که از چنان شدتی برخوردار هستن که به آسانی دیگه قابل حل نیستن و برای حل کردن شما نیاز دارین به کمک‌های خارجی. حالا این کمک‌ها میتونه از داخل باشه یا از کمک‌های خارج مرزی باشه. در کنار اون گفتیم مفهومی داریم به نام امنیت غذایی. امنیت غذایی یعنی دسترسی تمام گروه‌های مردم به غذا و آب سالم در تمام اوقات برای برطرف کردن نیازهای حالا مواد مغذیشون. هر موقع بلایا و بحرانی رخ میده خب این امنیت غذایی تحت تاثیر قرار میگیره دیگه. فرض کنین جنگ میشه، سیل میشه، آب سالم از دسترس خارج میشه، برق میره، گاز میره و ما دیگه اون دسترسی به اون آب و غذای سالم رو میتونیم نداشته باشیم. گفتیم که مدیریت کلی هم برمیگرده به دولت‌ها، ولی ما میتونیم یک سری کارهای کوچیک انجام بدیم که برای این وقایع تقریبا یه آمادگی یا نیمه آمادگی مختصری داشته باشیم. به طور مثال شما همیشه میتونید یک منبع گازی کوچیک خونه نگهداری کنید. از این پیکنیک‌های سفری بگیرین تا حالا اجاق‌هایی که مخصوص کمپینگ هستن میتونین همیشه توی منزل داشته باشید. یا اینکه بیاین همیشه 1 یا 2 گالون آب خب تمیز و سالم رو توی خونه نگهداری کنین. خودش خیلی کمک میکنه که ما به آب سالم دسترسی داشته باشیم. یا اینکه همیشه سعی کنید جعبه کمک‌های اولیه آماده و به روزی داشته باشید و اونو حالا توی جای قابل دسترس توی خونه نگه دارید. و برخی از مواد غذایی فاسد نشدنی هم توی خونه حالا به صورت مختصر انبار کنید و اونا رو خب بروز کنید. حالا وقتی میگیم مواد غذایی فاسد نشدنی، ما چند دسته مواد غذایی داریم. یه سری مواد غذایی داریم که فاسد میشن دیگه، مثل گروه گوشت‌ها، لبنیات. اینا نیاز به نگهداری یخچالی دارن که حالا اگر برق رفت ما دیگه دسترسی به یخچال و فریزر نداشتین، میتونید با یه پتو این یخچال و فریزرتون رو عایق کنید. کمک میکنه که خب یخچال برای 12 ساعت و فریزر برای 24 ساعت همچنان دمای خودش رو تقریبا حفظ کنه. یک سری از مواد غذایی هستن که ما اونها رو نیمه پایدار میگیم، مثل سبزیجاتی مثل پیاز، سیب زمینی. یک سری از مواد غذایی هستن که اونها رو پایدارتر میگیم، مثلا غلات، آرد، برنج، چیزایی که خشک نگهداری میشن. و یک سری از مواد غذایی رو اصطلاحاً فاسد نشدنی میگیم، یعنی نیمه عمر بالایی دارن، مثل حالا کنسرو ها میشن، مثل غذای کوهنوردی مثل آفکوک ها میشن. این مواد غذایی کمک میکنن که خب شما در طولانی مدت بتونید از اونها استفاده کنید و خطر کمتری هم داشته باشه. دقت کنید توی بحث غذای فاسد نشدنی هم ما طیف گسترده‌ای داریم. مثلا میوه های خشکی مثل حالا خرما خشک در نظر بگیرید تا کشمش، اینها میتونن جزش قرار بگیرن، تا گفتیم کنسرو ها. کنسرو هم حالا از انواع کنسرو های گوشتی مثل کنسرو مرغ و کنسرو لوبیا شما میتونید نگهداری کنید، تا کنسرو حالا سبزیجاتی مثل کنسرو بادمجون و گوجه و چیزهای دیگه. و یه دسته از غذاهایی که به تازگی وارد بازار شدن آفکوک ها هستن. آفکوک ها که حالا محصول کوهنوردی است و تولید خودمون هم هست، میتونید استفاده کنید. این غذاها حجمی اندازه یه پفک بیشتر ندارن ولی مدت ماندگاری بالا و 2 ساله دارن. طرز آماده سازیش خیلی راحته، حتی از کنسرو ها خیلی راحت تر هستن. شما با مقدار مختصری آب میتونید اونها رو آماده سازی کنید و یک وعده غذای کامل هستن، یعنی از زرش پلو با مرغش موجود هست تا استانبولی و عدس پلو و انواع غذاهای دیگه. یه سرچ کلی در رابطه با غذای آفکوک کنید، بد نیست. اگه هم دوست داشتین در رابطه باش ویدیو بسازیم و اینکه چه غذاهایی هستن و با چه مکانیزمی تولید میشن هم میتونید توی کامنت ها برای ما بنویسید. این مدیریت کلی تغذیه در بحران هست و